میخواهم سخنی داشته باشم با دانشجویان و استادان دانشگاه‌های ایران. امید دانشجوی دانشگاه صنعتی شریف بود و بعد برای ادامه تحصیل به خارج رفت. آیا وقتی این خبر در سراسر ایران و جهان پخش شد، دانشجویان و استادان، به ویژه دانشجویان و استادان دانشگاه صنعتی شریف، چه عکس‌العملی نشان خواهند داد؟ آیا نباید اینها به اعتراض برخیزند؟ آیا نباید در برابر این کارها، این اعمال جنایتکارانه، سکوت را بشکنند و ترس را به کنار بگذارند و با اعتصاب و تحسن و اعتراض به حاکمیت ظالم و بیدادگر این مملکت بفهمانند که اجازه نخواهند داد که با مردم فرهیخته، با بزرگان، با دانشمندان این مملکت، با منتقدین، با سیاست پیشگان، با معترضین، با نویسندگان، این رفتارهای ددمنشانه و ضد انسانی و ضد اسلامی و ضد حقوق بشری را ادامه دهند. دانشجویان عزیز، استادان گرامی، به پا خیزید، اعتراض کنید. این شتری است که ممکن است پای یک خانه یکی شما به زانو بزند. تا کنون چه تعدادی از دانشجویان این مملکت را اعدام کردند و این کشتارهای وحشیانه هنوز هم ادامه دارد. من بیش از این نمیتوانم صحبت کنم. از همه میخواهم، از همه مردم ایران، از همه جوانان، به ویژه از همه دانشجویان و استادان میخواهم که به این عمل زشت و ننگین حاکمیت به اعتراض برخیزند و مانع ادامه این قبیل اعمال جنایتکارانه شوند. و السلام.